من از تلویزیون تاجیکستان منظور شما می‌گردانیم. 10 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در شهر دوشنبه بینای نو شعبه وزارت کارهای داخلی یک در ناحیه سینا را به استفاده دادند. گزارش شهزاد رجبزاده. 10 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در شهر دوشنبه بینای نو شعبه وزارت کارهای داخلی یک در ناحیه سینا را به استفاده دادند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با شرایط فراهم گردیده شناس شده با هیئت شخصی شعبه وزارت کارهای داخلی یک ناحیه سینا صحبت نمودند. با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که بنا از تهخانه و 5 آشیانه عبارت بوده دارای 64 حجره کاری می باشد. آن موافق طلبات خدمتی و با شرایط مساعد کاری ساخته شده است. مجلسگاه وسیع بنا دارای 240 جای نشست بوده برای برگزارسازی جلسه های کاری و مشغولیت های ساحوی پورا مجهز گردانیده شده است. صنفخانه ها و تالارهای تعلیمی بنا با تجهیزات ضروری تأمین می باشند. در اینجا نوهای گوناگون دستگاه های ساحوی، یراق و اسلحه، واسطه های علاقه و دیگر لوازمات کاری جای داده شده است. برای کارمندان کتابخانه زمانوی نیز فعالیت می کند. همچنین هنگام کارهای ساختمانی به آبادانی گرد و اطراف توجه مخصوص داده شده. در صحن بنا میدان سفارایی، توقفگاه برای ماشین‌های خدمتی و دیگر انشاءات یاری رسان نیز بنیاد گردیده است. ضمن صحبت با هیئت شخصی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که کارمندان باید همیشه هوشیار و زیرک باشند، دانش و ملکه خود را بلند بردارند و برای پیشگیری از هر گونه حالت‌های ناگهانی آماده باشند. ما کارمندان میلیسیای پایتخت اظهار منتداری صمیمی خود را به سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میرسانیم که امروز باز یک بینای خوشتر و زمانوی مجهز با تمام شرایط و لوازمات ضروری کاری مورد بهره‌برداری کارمندان مقامات میلیسیای پایتخت قرار داده شد. با استفاده دهی این بنا در روز عید کسبی کارمندان میلیسیا راست آمد که واقعا این یک تحفه ارزشمندی رهبری عالی کشور مخصوصا پیشوای معظم ملت به ساختار مقامات میلیسیای پایتخت به شمار می رود. جواباً به همه این غمخوری و دستگیری های رهبری عالی کشور ما تلاش می ورزیم تا وظیفه و عهدهداری خدمتی خود را سربلندانه اجرا نموده در تامین ثبات و آرامی سهم ارزشمند خود را گذاریم. بنیاد چنین بینای زمانوی و تأمین نمودن آن با تجهیزات معاصر امکان می‌دهد که کارمندان مقامات کارهای داخلی وظیفه‌های خود را باز هم بهتر و با مسئولیت بلند اجرا نمایند. در آخر به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در ناحیه سینا یک زمره نقلیات نو خدمتی سپاریده شد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به کارمندان دستور دادند که به وطن صادقانه خدمت نموده در حفظ ترتیبات جمعیتی، تأمین امنیت شهروندان و تحکیم اساسهای دولتداری ملی سهم ارزنده گذارند. 10 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در قسم حربی 3502 قشون‌های داخلی مرکز اینواسیونی وزارت کارهای داخلی را با مجموعه بنا و انشاءات خدمتی افتتاح نمودند. ظاهرشاه تقای مرادزاده و بهادر قربانزاده گزارش می‌دهند. 10 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در قسم حربی 3502 قشون‌های داخلی مرکز اینواسیونی وزارت کارهای داخلی را با مجموعه بنا و انشاءات خدمتی افتتاح نمودند. بازدیدی رهبر دولت از بنای شعبه مخصوصی زودعمل قسم حربی 3502 قشون‌های داخلی با واخوری با هیئت
حیات شخصی این نهاد آغاز یافت. اطلاع داده شد که در همین موضع برای تشکیل فعالیت خدمتی کارمندان شعبه مخصوصی زودعمل قسم حربی 3502 بینای دو آشیانه ساخته شده است که آن از خوابگاه، حجره‌های کاری و سانیتری، حجره نگهداری اسلحه و لوازمات جنگی، کتابخانه و دیگر انشاءات یاریرسان عبارت است. بنا با استفاده از مسائل با صفت ساختمانی با طرح معاصر بنیاد شده، در آن برای حیات شخصی و کارمندان شعبه مخصوصی زودعمل قسم حربی 3502 قشن‌های داخلی شرایط خوب کاری و خدمتی فراهم آورده شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت حیات شخصی را به مناسبت روز کسبیشان صمیمانه تبریک نمودند و کارمندان مقامات کارهای داخلی را به خدمت صافدلانه به وطن و استفاده ثمرناک شرایط و امکانات فراهم شده هدایت کردند. ما افسران مینداری صمیمی خیش با اساسگذار سلوالت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب علی میرسونیم که برای با استفاده دادن چنین یک بنای نو زمانه‌ای با سطح بلند خدمتی معیشی و تکنیکی می باشد. با وطن با خلق پیشوای معظم ملت صادقانه خدمت می نماییم. ضمن بازدید از مرکز نوی اینوواسیونی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان به پرزیدنت کشور اطلاع دادند که در مرکز متخصصان پس از ختم کورس‌های آموزشی با استفاده از خط نوی تکنولوژی و دستگاه و تجهیزات مخصوص هواپیماهای خرد بسرنشین و مجموعه بسرنشین رزویدکه هوایی را آماده می‌سازند. مرکز اینوواسیونی وزارت کارهای داخلی و مجموعه انشاءات تعیینات خدمتی و معیشی با سپارش پرزیدنت کشور جهت رقمی کنونی ساحه، آموزش و آماده سازی کادرهای جوان سطح تکنولوژی رقمی در مهلت 5 ماه ساخته شده است. نظام معاصر فعالیت در ساختار وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در دایره اعلان سالهای 2025 2030 سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیا عملی شده به تقویت آماده باشی جنگی، واحدهای تعیینات مخصوص، تامین امنیت، مبارزه با تروریسم و آشکار و پیشگیری نمودن حقوق ویرانکنی ها مساعدت میکند. در ادامه بازدید به راهبر دولت فعالیت مستقیم متمرکز نوتاسیس در نقطه های دوردست کشور با استفاده از تکنولوژی نوی اینوواسیونی نمایش داده شد. حالا با هدف رقمی کنونی در ساختار مذکور تطبیق نظام یگانه اطلاعاتی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان ادامه دارد که یکچند نمود مدل ها را در بر میگیرد. تأسیس ضمیمه برنامه مبیلی وزارت کارهای داخلی یکی از مدل های نظام معاصر است که توسط آن شهروندان کشور می توانند معلومات درست و سریع را دسترس نمایند. در رابطه با این سال 2025 در ساختار ریاست قشن‌های داخلی، ریاست مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل، ریاست واحدهای تعیینات مخصوص و ریاست علاقه وزارت کارهای داخلی شعبه و بخش‌های تکنولوژی اینوواسیونی تأسیس داده شد. در مرکز برای کارمندان و متخصصان جوان شرایط خوب کاری فراهم آورده شده است که با تجهیزات لازمه تأمین میباشد. میخوام مینداری هیئت شخصی قشن‌های داخلی رو با سرفرمانده عالی قوای مسلح به حکومت جمهوری تاجیکستان جهت دستگیری غمخوری‌های پیوسته بیان نمایم. قسم واحدهای تعیینات مخصوصی چه قشن‌های داخلی چه مقامات کارهای داخلی از عهده اجرای دلخواه وظیفه سپارش‌های مخصوصی که به ذمه‌شان واگذار می‌گردد برآمده می‌توانند و برای تامین امنیت دولت و حیات آسایشته مردم شریف تاجیکستان صادقانه خدمت خواهند کرد. در همین جا پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان همزمان با شرایط بنا و انشاءات دیگر نوساخت شناس شدند. اطلاع داده شد که در این موضع برای پیشبرد فعالیت و بودوباش خدمتچیان حربی همزمان بنای دو آشیانه مأموری، بنای تعلیمی، باششگاه نگهداری تکنیکا، ایستگاه ماشین‌ها، تالار ورزشی، آشخانه، حمام زمانوی، میدانچه‌های فوتبال خرد و والیبال، حوض شناوری تابستانه، کمپلکس مشق‌های اتلتیکی، بنای آزمایشگاه مخصوص، میدان صف‌آرایی و خط مانعه‌های مخصوص برای مشق و تمرین بنیاد شده است که همه آن با تجهیزات و لوازمات و انفراستراکچور ضروری تامین میباشد. همه بنا و انشاءات نوساخت قسم حربی 3502 قشن‌های داخلی با سیستم یگانه گرمایدهی پیوست است.
تشریف پیشوای معظم ملت ما خدمتچیان حربی قشن‌های داخله را وادار می‌سازد که بهر اجرای وظیفه خدمتی خود دوچند دقت جدی جدا نموده بهر حمایت وطن عزیزمان کمر همت بسته صادقانه خدمت می‌نماییم. از نام تمام کارمندان قشن‌های داخلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان می‌خواهم منتداری خود را به پیشوای معظم ملت رسانم. در زمان صاحب استقلالی با دستگیری حکومت کشور برای بهسازی شرایط کاری خدمتچیان حربی و کارمندان مقامات کارهای داخلی بنا و انشاءات زمانوی بنیاد و در این برابر پایگاه مادی و تکنیکی در قسمهای حربی و ساختارهای آن پرقوت گردانیده می شود. در نزد ریاست قشن‌های داخلی بار اول در بین مقامات قدرتی کشور کلوب وطندوستی کودکان و نورسان تأسیس داده شده است که در آن فرزندان خدمتچیان حربی مشق و تمرین نموده در مسابقه های سطح جمهوریوی و بین المللی اشتراک می نمایند. عبدالعلیم خالد ورزشگر پیش قدم کلوب ورزشی ما در مسابقه بین المللی که در شهر دوشنبه گذشت از نمود گشتین سامبو سزاوار مدال اول گشت. باز در مسابقه بین المللی که در شهر خوجند به نام استوپریون گذشت در این مسابقه هم تونست که شاگرد ما با 5 حریف خود غالبیت را به دست آورد و سزاوار جای اول گشت و نام و بیرق عزیزم را در این مسابقه بلند برداشت. در اینجا همچنین به سرور دولت فعالیت نمونوی خواجگی‌های یاریرسان وزارت کارهای داخلی در سال 2025 معرفی شد. طبق اطلاع مسئولین سال 2025 اهل زحمت خواجگی‌های یاریرسان وزارت کارهای داخلی توانستند از زمین‌های کارم حاصل خوبی میوه و سبزیجات و غله‌دانه به دست آورند. خواجگی 370 گکتار زمین کارم، 47 گکتار باغ و تاکزار و 253 عائله زنبور عسل در اختیار دارد که حاصل فراوان میوه و سبزیجات و پالزی به قسم‌های حربی و ساختارهای آن روانه می‌گردد. در خواجگی یاریرسان قشن‌های داخلی همزمان 835 سر چاروای کلان و میده و 49 سر اسب پرورش می‌یابند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در فراورد بازدید تاکید نمودند که پایداری صلح و آسایش، ثبات سیاسی، تأمین زندگی آرام مردم و وسعت کارهای آبادانی و سازندگی که امروز در کشور به نظر می رسد نتیجه سعی و تلاش وطندوستانه و متانت و صداقت خدمتچیان حربی، کارمندان مقامات کارهای داخلی و دیگر ساختارهای قدرتی دولت صاحب اختیار تاجیکستان می باشد. 10 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در قسم حربی 3502 قشن‌های داخلی همچنین به طور فاصلوی بناهای نو استقامتی برای کارمندان مقامات کارهای داخلی در ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه و شهر خوجند و 2 بنای نو خدمات دولتی آتش نشانی در ناحیه باباجان غفوروی ولایت سوخت و ناحیه وخش ولایت ختلان را افتتاح نمودند. 10 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در قسم حربی 3502 قشن‌های داخلی همچنین به طور فاصلوی بناهای نو استقامتی برای کارمندان مقامات کارهای داخلی در ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه و شهر خوجند و 2 بنای نو خدمات دولتی آتش نشانی در ناحیه باباجان غفوروی ولایت سوخت و ناحیه وخش ولایت ختلان را افتتاح نمودند. اطلاع داده شد که با مورد استفاده قرار گرفتن 3 بنای بلند آشیانه استقامتی در شهر دوشنبه و شهر خوجند 240 کارمند مقامات کارهای داخلی با منزل نو استقامتی تأمین شدند. تدبیر مهم اجتماعی که با سپارش پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و دستگیری رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در کوتاه‌ترین مهلت عملی شد به کارمندان مقامات کارهای داخلی نیروی تازه بخشید. بنای نو استقامتی در کوچه صدرالدین عینی پایتخت با طرح معاصر ساخته شده از 5 آشیانه و 32 خانه 1، 2 و 3 حجرگی عبارت است.
خدمتچیان حربی این نهاد قدرتی به سرور دولت برای توجه و غمخواری همیشگیشان به کارمندان مقامات کارهای داخلی اظهار سپاس نموده تاکید داشتند که بهر اجرای مسئولیت‌های کسبیشان صادقانه و پاکوجدانانه به وطن و مردم تاجیکستان خدمت می‌نمایند. انشاءات دوم استقامتی در کوچه احمد دانش ناحیه شاه منصور پایتخت با رعایت قاعده‌های معماری و شهرسازی بنیاد یافته است که در آن برای زیست و استراحت کارمندان مقامات کارهای داخلی شرایط خوب فراهم شده است. بنا از 18 آشیانه و تهخانه عبارت بوده برای تامین 128 کارمند شعبه‌های وزارت کارهای داخلی در شهر و ناحیه‌های جمهوری با منزل نو زیست پیش بینی گردیده است. در دایره کارهای آبادانی برای کودکان و کلانسالان در نزد این بناها ایوان و نشستگاه‌ها و میدانچه‌های خرد بازی بنیاد شده است. ما کارمندان وزارت کارهای داخلی سالهای طولانی برای نداشتن منزل استقامتی تنقیسی میکشیدیم. امروز ما با دستگیری پدرانه شما صاحب منزل‌های استقامتی زیبای زمانوی شدیم. کوشش میکنیم که به چنین غمخوری‌های شما سزاوار باشه. به خلق وطن صادقانه خدمت میکنیم. محترم جناب عالی، با عرض سپاس از نام خودم و هیئت شخصی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان که امروز با دستگیری شما صاحب منزل استقامتی گشته ایم منتداری بیان میکنم. وعده میدهیم که با دست و دل پاک و شما پیشوای عزیز ملت و با وطن صادقانه خدمت میکنیم. بینای استقامتی برای کارمندان مقامات کارهای داخلی در کوچه حکیم کریم شهر خوجند که با دستور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساخته به استفاده داده شد از 10 آشیانه و 80 خانه استقامتی عبارت می باشد. کارهای ساختمانی را در هر سه بینای نو در شهرهای دوشنبه و خوجند کارمندان و متخصصان ریاست ساختمان وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان با صفت بلند به انجام رسانیدند. بناهای نوی خدمات دولتی آتش نشانی عاید به محافظت ناحیه بخش ولایت ختلان و ناحیه باباجان غفوروف ولایت سوخت که از 2 آشیانه عبارت بوده با طرح یک خیله ساخته شده‌اند، دارای حجره‌های کاری، تالار مجلسی، خوابگاه برای هیئت شخصی، حمام و دیگر انشاءات یاری رسان میباشند. همچنین بناهای نوساخت خدمات آتش نشانی در ناحیه‌های بالاذکر با توقفگاه و دستگاه و تجهیزات لازمه تکنیکی تامین بوده. در مجموع در آنها برای پیشبرد فعالیت کارمندان تمام شرایط فراهم آورده شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان عملی سازی اقدام مذکور را نتیجه فعالیت با ثمر کارمندان این نهاد ارزیابی کرده مسئولان ساحه را برای دستگیری و بهسازی شرایط کار و زندگی متخصصان جوان وظیفه‌دار نمودند. بینای استقامتی برای کارمندان مقامات کارهای داخلی در کوچه حکیم کریم شهر خوجند که با دستور و هدایت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساخته به استفاده داده شد از 10 آشیانه عبارت بوده دارای 64 خانه یک حجرگی و 16 منزل 3 حجرگی می باشد. در بینای نو برای زیست و زندگی کارمندان مقامات میلیسیا تمام شرایط ضروری فراهم آورده شده است. از جمله همه خانه‌ها با جهاز و لوازمات روزگار تامین میباشند. با استفاده دادن بینای استقامتی در روز تجلیل عید کسبی کارمندان مقامات کارهای داخلی را که در مرکز مأموری ولایت سوخت شهر خوجند فعالیت میکنند خوشحال نمود. امروز از آن خوشبخت میباشیم که با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان صاحب منزل استقامتی گردیدیم. چون این تشبث به ما امکانیت میدهد که در آینده فعالیت خدمتی خود را خوب به راه مانیم. قابل تذکر است که شرایط زندگانی و امکانیت خدمتی کارمندان مقامات کارهای داخلی به طور همیشگی تحت توجه سرور دولت محترم امامعلی رحمان قرار داشته تدریجا برای فعالیت باثمر آنها انشاءات گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. در همین راستا جهت تامین کارمندان مقامات کارهای داخلی با خانه‌های استقامتی در ولایت سوخت تدبیرهای ضروری عملی گردیده با این وسیله شرایط زیست و زندگانی آنها به طرز چشمرس بالا برداشته شده است. کارمندان میلیسیا و عائله‌های آنها با پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان برای چنین توجه و غمخوری‌های همیشگی اظهار سپاس و منتداری کرده ابراز داشتند که این گونه دستگیری‌های پیوسته مسئولیت آنها را برای اجرای وظیفه خدمتیشان باز هم دوچند می‌نماید. من از نام خود
و دیگر کارمندان مقامات کارهای داخلی در ولایت سوخت که امروز صاحب خانه‌های استقامتی گردیدند با اساسگزار صلح و وحدت پیشوای ملت جناب عالی محترم امام رحمان منتداری خودمان را بیان می‌نماییم و تشبث محترم جناب عالی به ما امکانیت داد که ما صاحب منزل‌های استقامت شویم. کارهای ساختمانی در بینای استقامتی ماه ینور سال 2024 آغاز گردیده در آشیانه یکم مرکز سودا و خدمترسانی تأسیس داده شده است. در رفت ساختمان مسائل‌های وطنی بلندصفت استفاده بردیم. 35 نفر کارگران محلی با جای کاری دائمی تامین شده با معاش خوب تامین بودند. بینای استقامتی در مرکز شهر خوجند قامت افروخته است و دیگر انشاءات مهم از جمله مکتب و باغچه بچگانه و مرکز سلامتی در نزدیکترین مسافت جایگیر می باشند. در حوله بنا جای برای بازی و دلخوشی کودکان و استراحت و فراغت استقامت کنندگان بنیاد کرده شده است. بینندگان عزیز، در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می رسد.